سلام به شما و همه دوستان با صفای موشکاف. هر روز که میگذره این شیخ فلک زده رسواتر میشه. هنوز جای پس کردنیایی که هم باندیاش بعد از آمارسازی‌های چند روز پیش بهش زدن خوب نشده که بازم این روباه عمامه‌دار رفته تو فاز شر و بر و قرقره همون یابه‌های آماری. همونطور که شما اشاره کردید در سال 91 رشد ما منهای 6.8 بوده و در سال 92 رشد ما منهای 2.9 بوده. بنابراین در مجموع ما 8 فصل 9 فصل تقریبا پشت سر هم رکود داشتیم. کشور ما غیر از سالهای اولیه انقلاب که شرایط خاص خودش رو داشت، هیچ زمانی این چنین رکودی توأم با تورم بالای 40% تجربه نکرده بوده. بنابراین وقتی رکود خیلی عمیق میشه، خروج از این رکود هم بسیار سخت و مشکله. شیخ اعتدال باش. بعد از 1 سال فک زدن بیمورد تازه اون برای انتری نژاد فرود اومده. از یه طرف قپی میاد که تورم رو کاهش داده، از اون طرف واسه ماسمالی اوضاع درب و داغون اقتصادی میخزه زیر عبای مشکلات و وعده های دوغکی میده. خب بعدش هم به هر حال بانک مرکزی با محاسباتی که داشت، البته این رشدی که اعلام شده روشن باشه برای مردم ما، این رشد بر مبنای 3 ماهه امسال ما در مقایسه با 3 ماهه اول پارسال هست. اما اینکه رشد تا پایان سال ما به چه نقطه‌ای میرسیم، البته من مطمئن هستم تا پایان سال هم ما رشد مثبت خواهیم داشت. منتها عدد و رقمش باید ما یکم جلوتر بریم تا به نقطه‌ای برسیم که بتونیم اعلام بکنیم. البته اینا محاسبات اولیه و پیشبینی هاست تا پایان سال. مارمولک بنفش میبینی چطور لای آمار و ارقام گول میخوره. حالا ببینید تو سیاست خارجی و مذاکرات چه بزی میرقصونه. اما به اعتقاد من قدم هایی که تا امروز برداشتیم قدم های خوبی بوده. ما در کلیات مسئله امروز یه اتفاق نظری با 5+1 داریم. البته اون جزئیات خیلی مهمه، نه اینکه بگم اون کلیات مهمه این جزئیات مهم نیست. و راجع به جزئیات خب هنوز بحث داریم، بحث‌های مهمی هم داریم. امروز 5+1 قبول کرده که موضوع هستی ایران و حق ایران رو به رسمیت بشناسه. اینجای بحث نیست. حالا اینکه برای چند سال ایران چه مسائلی رو بپذیره، چه شرایطی رو بپذیره، اونم محدود. این چیزیست که مورد بحث هست. در اینکه باید تحریم برداشته بشه، جای اختلاف نظر نیست. حالا از کی شروع بشه، اولش چه باشه، دومش چه باشه، از کی آغاز بشه، کی تمام بشه، اینا البته داخل پرانتز. بله، اینا مسائل نمیخوام بگم مسائل کوچیکه، مسائل مهم نیست. اما در کلیات مسئله ما امروز توافق داریم. در اینکه در نطنز باید غنیسازی انجام بگیره، در اینکه فوردو یک مرکزی هست برای ایران در مسئله، اینا اصلا جای بحث نداره. در اینکه عراق ما نیروگاه نیاز داریم. حالا ویژگی اون نیروگاه چی باشه، چگونه باشه، ما داریم بحث میکنیم. آخه گوریل چه؟ اگر به توافق رسیدی از این کش و قوسا واسه چیه؟ اگه 5+1 همه چی رو پذیرفته، پس تیم مذاکره کننده میره پشت درای بسته چه غلطی میکنه؟ والله عضلات مغز بسیجی هم دیگه از این مصاحبه مسخره تو کش اومده. بابا یه چیزی بگو آخه بگنجه. اگه تورم و لوله کردی و مذاکرات هم داره با توافق پیش میره و همه چی حله، چرا وضعیت ملت روز به روز بدتر میشه؟ البته من باید خدمت مردم عزیز ما بگم که برخی از موارد دولت به تنهایی نمیتونه کار رو تمام بکنه. اقتضاعات حکومت این هست که ما بتونیم با اجماع نظر، با هماهنگی با قوای دیگر، با جلب نظر دیگران بتونیم به نقطه مطلوب برسیم. اینجاست که حسن کلیزاد از فاز آمارسازی
میره تو خط بندبازی و بازی کی بود من نبودمش شروع میشه. یعنی میپره ریشه ولی فقیه و میکشه وسط تا خودش و کوسه رو در ببره. و نکته آخر به سیاسیون میخوام بگم همه قواعد بازی رو مراعات بکنیم. البته میدونید که تو این دولت ما از همه جناح‌ها حضور دارن، به هر حال من با همه جناح‌ها کار میکنم، من معتقدم با همه باید کار بکنیم و نباید آرایش خشم رو نباید بذاریم در کشور ما به وجود بیاد. آقا کلمه سازی یا بهتر بگم کلمه بافی رو هم به تخصصهای شیخبری اضافه کنیم. حاجی دیگه عمر کلماتی مثل اعتدال و تدبیر و امید و این حرفا تموم شده، واسه همین یه اصطلاح جدید داده بیرون، آرایش خشم. آرایش خشم ندیدی؟ ملت اون چنان آرایش خشمی واسط گرفتن که اون سرش ناپیداست، حالا میبینی.